در کتاب ادب المفرد محمد ابن اسماعیل بخاری از کتاب‌های معتبر که بعضی گفتن همه روایات، این هم صحیح، مجلد دوم با تحقیق محمد ناصرالدین البانی آمده و خود آقای البانی هم این روایت رو تصحیح کرده از مجاهد که ایشون از عایشه نقل کرده که ما با پیغمبر غذایی می‌خوردیم، به هر حال آبگوشتی می‌خوردیم. خلیفه عمر ابن خطاب از اونجا گذشت، پیامبر رو دعوت کرد بیا با ما غذا بخور، آمد با ما غذا خورد. خب اون زمان غذا مردم همه داخل یک کاسه می‌خوردن دیگه. فاصابت یده اصبعی، دیگه دستش به انگشتان من خورد و ناراحت شد. گفت اگر لو اطاع فیکن ما رأت کن عینون فنزل الحجاب. بخواد به هر حال یه جوری به پیغمبر کنایه زد که چرا به هر حال زنهای تو حجاب ندارند از این مسائل. و بعد خدا به حرف خلیفه گوش کرد و حجاب رو بعد از اون نازل کرد. آقای البانی میگه سندش صحیحه. صحبت مستقیم خلیفه دوم با خدا در کتاب الصفدیه یا آقای اومده جلد اول صفحه 252 به بعد، که اینجا صفحه 253 میگه در میان اولیاء از این امت کسی بهتر از عمر نبود که مستقیم از خدا علم بگیره. ولیس فی اولیاء هذه الامه من یأخذ عن الله سبحانه شیئا بلا واسطه نبی افضل من عمر. در بین اولیاء از این امت کسی برتر از عمر نبود که بدون واسطه چیزی رو از خدا یاد گرفته باشه. و این و مع هذا فکل ما یرد علیه بدون واسطه نبی.